حسابی غم داری، حسابتم خالی، ایجاد کم داری. مهم نیست پشت چراغ زرد باشی یا قرمز یا سبز، آجی تو فرق داری. حساب آدمای دورتو نکن، وقتی بیخواب میشی قرصشو نخور. موفقیت اون دست با چالفتیای بی ارزه که الان با ارزه شدن و نبین. اون آسا دارن سبکن خالیه، تو پری سنگینی، تو کلی جنگیری. کسی تخم نمیکنه اسای دستت چه میشکنه بین این همه درگیری. مثل همون روزای باش که وقتی شبه رفیقات دست مینداختنت میخندیدی. یه گوشه نرو نشین، همیشه غمو نبین بین. یالا پاشو مرد خودمونو عشق رفیق، پاشو ول کنم ما اگر و ای کاشو. به لبخند بزن نظر عشق بگیره جاشو. رفیق پاشو ول کنم ما اگر و ای کاشو. به لبخند بزن نظر عشق بگیره جاشو. من و این کاغذهای لعنتی همیشه پای هم سوختیم، کنار هم موندیم، خوندیم قصه های تلخ. مهم نیست کی گرفت و استفاده کرد. من و این کاغذهای لعنتی بین این آدم های کر و کور، وسط دنیای زر زور واسه هم شدیم لب و گوش شب و روز. من و این کاغذهای لعنتی، کاغذهای لعنتی بودیم تو ساعتهای تلخ شریک، چه ساعتهایی که حرف زدیم. من میگفتم اون میشنید، هیچی نبود بینمون، هیچی جز یه خودکار. پشت به پشت کار روزگار گفت به پای هم پیرشی. پاشو ول کنم ما اگر و ای کاشو. به لبخند بزن نظر عشق بگیر جاشو. رفیق پاشو ول کنم ما اگر و ای کاشو. رفیق لبخند بزن نظر عشق بگیر جاشو. خوبه نه نقاب دارم، نه به بچه گربه های پپه باش دادم. تا وقتی نیش لای دندونام دارم نیازی نمیبینم که لنگ آش باشم. پادشاه شبان با لباسای گدا، نه احتیاجی به عصا و نه به تاج دارم. ترجیح میدم بسوزم تا اینکه محتاج سایه بید مجنون درخت کاج باشم. اینه دیگه خیلی وقت برام مهم نی که کی به کیه، کی زیر کیه، کی میره میده، کی میمالونه بیمه میشه، کی زیر تیغه چی به چیه. چشم چپ سگ استاد پناهی خوبه، یا پیپ انیشتن یا سیبیلای نیچه. کافکا بخونم یا صادق هدایت، یا بذارم و برم بشم ساکنه یه جا پرت. قورباغم و قورت بدم یا بوزه، یا فکر کنم چطور شو پنیرم و دوست برد. آروم نشک بریزم یا سرمشق زندگیم، بذارم شعرهای پینک فلویدو روزه سکوت بگیرم. چطوره اون موقع که پرسید چطوری، میتونم توی دلم بهش بگم به تو چه، ولی خیلی خسته تر از این حرفام. گم شو رفیق پاشو ول کنم ما اگر و کاشو. گم شو لبخند بزن نظر عشق بگیره جاشو. گم شو بن پاشو ول کنم ما اگر و کاشو. گم شو لبخند بزن نظر عشق بگیره جاشو. گم شو.